اگه زن بود اللهم اغفرها وارحمها، دیگه دعا را ملکتش بخونه مشکل نداره. خود او جمعه گفتیم او برادری که اللهم اغفر لحینا را یاد نداره، به جایش اللهم اغفره را بگه. اگه اینم یاد نداشت در دل خود بگه الله پاک می مرده را مغفرت کو. اگر از مرده بی خبر بودیم که مرد است یا زن هست، اینمی ام دعا را بخونه اللهم اغفر لحینا را. اگر از بچه و دختر از دیگه پاش در شک بودی که نمیفهمیدی که کی است، اونم دعای کلانه بخون، پروا داشته نمی باشه دیگه. یعنی گفتیم که حتی بخی انسان اگر می دعا را نخواند، نماز جنازه انسان به خود تنها در استاده شدن و در مچار الله اکبر که میگه به مون نماز جنازه انسان تکمیل میشه. الله پاک به ما توفیق بده. پیش باید از غسل دادن باید طرف نماز جنازه میرفتیم، ولی زور بودی طرف آمدیم. خب خیر امروز همه جریان غسل مرده را بیان کنیم. مسلمانا، ما شما هر کدام ما مردنی هستیم و هر کدام ما مرگ یک انسان را ممکن پیش رو داشته باشیم. ممکن ما در زندگی خود به تو یک چیزا اتفاقا سر بخوریم که کسی در پیش روی چشم ما، کسی از اقارب و خانواده ما، از دوستان ما یا کسی باشه فوت کنه. مسلمانان، بعضی دوستا را میبینیم وقتی که کسی در خانوادهشان به حالت جان کندن و نزع هستن، اینا یک نوع سر و صدا و سراسیمگی برشان پیدا میشه. به جای از اینکه وضعیت مدیریت کنه، خدای نخواسته یک هرج و مرج و یک سر و صدا و بی‌نظمی در خانواده پیدا میشه. با مردن اعضای خانواده مسلمانان ما ایمان داریم، باور داریم که ما میموریم. وقتی که ما میموریم دیگه کسی میموره، هر کدام ما به نوبه خود رفتنی هستیم دیگه. وقتی که یک کسی در حالت مرگ در خانواده ما خدای نخواسته پیش شد، ما باید جریان را درست به اساس دین الله را مدیریت کنیم. پیامبر ما وفات کرده، از پیامبر ما خانمانش وفات کرده، پدر و مادر رسول الله وفات کرده، اولادای پیامبر فوت شده. این وقتی که کسی در خانواده ما قریب به مرگ میشه، ما باید سراسیمگی نداشته باشیم، درست موافق دین مقدس اسلام جریان را درست مدیریت کنیم. اسلام عزیز میگه اگر یک کسی مریض بود، دیگه مسلمانان در عیادت مریض بره، مریضیش پیشرفته شد، در حالت جان کندن شد، در حالت نزع یا جان کندن، در عربی رو میگه من حضره الموت، برای کسی که مرگ نزدیک شده باشه. حالا این جریان رو ما چطور درست مدیریت کنیم؟ ایست که در اینجا ما باید همت خود، شجاعت خود از دست ندیم، روحی خود از دست ندیم. اعضای خانواده را باید درست فکرشان، اذهانشان، جرأتشان، کلش باید ما اموت روحیشان حفظ کنیم. اگر خدای نخواسته ما مردها کلانا در خانه امیت یک حالت پیش ما، پدر ما، مادر ما، خانم ما، برادر ما، اولاد ما، هر کسی که بود، اگر ما روحیه را از دست دادیم، کلی روحیه را از دست میده. چون ما شما انسان‌های با خبر از دین الله هستیم، کوشش کنیم که موافقی دین الله جریان را پیش ببریم. یک کسی که در حالت جان کندن بود، مسئولیت انسان‌های زنده در قبال عزیز که در یک جای آرام اینمی انسان را میگذاره. دیگه تو یک خانه باشه که اونجا سر و صدا و چیغ او فرزندا و اطفال نباشه. مسلمانان، وقتی که میتون یک حالت جان کندن است، دومین وظیفه ما بعد از آرام ساختن ساحه زو، دوم وظیفه ما است که ما او را باید پیش از اگر امکاناتش باشه که یک نسبتا ده حواسش به جای باشه، او را غسل بدیم، به اصطلاح بگیم آدرس های مخصوصش باید پاک کرده باشیم. مسلمانا اگر امکاناتی زی بود، اگر این امکانات نبود، دیگه مرده را در حالت جان کندن به سلمانی بردن، مرده را در حالت جان کندن سلمان سر از آوردن، یا مرده را در یک حالت تکلیف ساختن درست نیست. با کدام حالتی که است، قبل از اینکه به میتونه یک حالتی کما برسه، ما کوشش کنیم اگر او خودش صحتمند به خودش کار مشکل خود حل کنه، ورنه کسایی که قریب به او هستن، محرمش است، اما مشکلش حل کنه. از پدر اولادش، مثلا از مادر دخترش، اما چیزی که ضرورت انسانی است او مشکلش حل کنه. بعد از او که تکلیفش زیاد شده میره، گفتیم اتاق آرام. بعد از اتاق آرام میمونه که ما در کنارش بشینیم تلقین کنیم کلمه شریف را. تلقین کردن کلمه ای از جمله سنت ها از رسالت ماست. ما سر و صدا منیم، روحیه را از دست میدیم. نه، در کنار مرده یکی ما بشینیم، آهسته بگیم که لا اله الا الله محمد رسول الله. باز یک 5 ثانیه 10 ثانیه نگویم، باز بگیم که لا اله الا الله محمد رسول الله. ایتو زودم نگیم، بریزو بلندم نگویم و اورم نگیم که بخوان کلمه. یعنی برای مرده که بگیم، کسی که در حالت جان کندن است بگیم کلمه تا بخوانی، درست نیست. در اونجا به صدای بلند او را مجبور ساختن که تلقین کنیم کلمه را بخونیم، درست نیست. آهسته بعد از 15 ثانیه 10 ثانیه وقفه، آهسته خودیم با کلمه را تلقین کنیم تا او به زبان زو هم جاری شه و او هم کلمه را بخونه. این سنت است. خو یک کس ما تلقین کردیم او کلمه را در زبان خود نخوان، این علامه از این است که خیلی بد آدم است که کلمه را در وقت جان کندن نخوان. نه، مؤمن است. مسلمانا الله پاک مؤمن را
الله پاک امو تو یک شرف و عزت داده. اگر ما تلقین کنیم به تلقین ما کلمه را اگر خواند اگر نخوان، مؤمن را الله پاک با سرمایه ایمان میبره. این ایمان ماست، عقیده ماست، باور ماست. یک کس در حالت میمونه، بخی کسی نیست که به این تلقین کنه. ما تو نگیم که والا کلمه را خوان یا نخوان چه رقم شد. یگان آدم را ما به بدفالی میگیریم در وقت جان کندن کلمه نخوان. برادر مؤمن، جان کندن خیلی سخت است. پیامبر علیه السلام میگه یک درد جان کندن از 300 ضربه شمشیر که خیلی سخت است. حتی علمای کرام میگه در روز قیامت که سور پف میشه، سور دوم که مردم بالا میشه، هنوزم درد جان کندن مردم احساس میکنه. دردش تا وقتم در جان انسان است. دیگه در این وقت اگر کسی به تنهایی مرده و تشویش کلمه خواندن زور نکنیم، ما تلقین کنیم و کلمه را نگرفت، تشویش زور نکنیم مسلمانا و او را مجبور و به زور نگیم که تو کلمه را بخوان. چرا خدای نخواست اگر گفت که نمیخونم، باز دیگه برزوی خطر را پیش میکنه. خیلی آهسته. خب ما تلقین را کردیم. بعد از تلقین روح خدایی به پروردگار تسلیم کردک. بعد از این دومین مسئولیت ما است مسلمانا که ما زنق مرده را باید به یک پارچه تیکه بسته کنیم. چرا امی وقتی جان کندن که روح بیرون میشه از دماغ یا از دهن انسان که بیرون میشه، به تکلیف ممکن دهن انسان باز بمانه، به خاطری که سوی شکل بد شکلی برای مؤمن پیدا نشوه. زنق زیر چون آلا گرم است بدنش، میتونیم که آیستگی را بسته کنیم، دهنش پیش میاد، چشمش باز مونده بود رو پایین کنیم. بعضی برادران میگه که اولادش مسافر بود چشم زواز ممانه. نه، در مسئله دینی ماست. روح مؤمن که بیرون میشه میگه از پشت روح خودی تو سعی منه که کجا رفت. میگه چشمش بس اوقات باز مونه یا بعضی پایین میشه. خود چشمش پایین کنیم، زنقش بسته کنیم، دو انگشتش با هم دیگر ایتو بسته کنیم، به خاطری که گرم است شخ نشوه، در کفن باز تکلیف میشه، پاهاش دور شوه، در کفن جمع نمیشه. وقتی که جریان را خلاص کردیم مسلمانا، ما از سراسیمگی جلوگیری کنیم. ما باید کوشش کنیم که باز هم درست امیتو به طریقه دین مقدس اسلام جریان را مدیریت کنیم. مرگ از فیصله خداست. ما بخوایم نخونیم ما میمیریم. مرگ از ما را به پروردگار وصل میکنه. مؤمن از مرگ تشویش نداشته باشه. مؤمن به الله وصل میشه. مؤمن به پروردگار میرسه. این نمازهای شیشتن ذکر و اذکار شما این خود نتیجه بری بعد از مرگ است. اگر ما میخوایم که سرمایه گذاری خود دسترسی پیدا کنیم، این مرگ یک جاده است که ما را میرسونه. غیر از امکان نداره مسلمانا. بعد از این دیگه ما آمادگی شستشو رو بگیریم. حالا شستشوی مرده را که ها بهتر است که کنن. در محیط و فرهنگ ما خود تو رواجه که یک مردشوی مخصوص در قریه داریم، چی مرد یا چی زن. مرد اونم مردم میشه، از زن امو زن میشه. او خیلی قریب دوری ماست، قریب ما نیست. اما اسلام عزیز میگه مرده را کسی بوشیه که خیلی نزدیک است به. مثلا اگر پدر یک برادر مرد در خانه فوت کرد، پدر فوت شد، اولادش بوشیه، برادر برادرش بوشیه، بچه را پدرش بوشه، این قریبش از به. هر قدری که به میراث نزدیک باشه اونمو کس اول باید این شستشو کنه. یک مادر یک پیچه سفید فوت شده، ضرور نیست که ما دورتر همسایه را بگیم بگیر شستشو کو. دخترش بوشویه، خواهرش بشویه، اگه اونون سنویش بشویه، اینی کسایی که خیلی نزدیک خانواده‌اش سری شستشو کنه. خب ما چون که بلد نیستیم به شستشوی مرده برای ما خیلی سخت تمام میشه. اما یک قدر آسان است باور کنید شستشوی مرده بیخی آسان است، خیلی ساده آسان ان شاءالله براتون میگم. خب حالا آمادگی و ترتیبات شستشو رو که میگیریم مسلمانا قریب و درون خانواده بگیره. یعنی یک کس اگر از درون خانه‌اش که صفات میکنه، امی اعضای خانواده ای خودشون این مرده رو شستشو میکنه، اینا خیلی به دین خدا عمل کرده نسبت به کسی که بیگانه را خبر میکنه سری مرده. حکمت در چیست مسلمانا؟ ما خو انسان ها هستیم، بس اوقات یک مشکل بین ما پیدا میشه. ما یک بیگانه آدم آوردیم که بیام مرده ما رو شستشو کنه. انسان عاجز است، چیزی از این مرده بیرون میشه. برای اولاد از یک تانه ممانه که تو بچه فلانیستی که پدر تو بود یا فلانی تو بود، یک تانه دروازه برای باز میشه. اسلام عزیز به خاطر اینکه عزت و شرف یک انسان حتی بعد از مرگ محفوظ بمانه. انسان عاجز است، انسان عاجز است. به او خاطر اسلام عزیز میگه قریبای نزدیک انسان شستشو کنه. به خاطر شستشو که رفت یک انسان میره آب را گرم میکنه. با آب گرم مرده باید شستشو شوه مسلمانا. آب خیلی جوش نباشه، آب شیرگرم که ما شما میگیم آب گرم با صابون. سابق خود دیگه چیزا بود، حالا صابون کی هست کدام صابون یا پودر را یا مای ظرفشویی که در بین سطل بندازی خوب شور بده، همون کفایت میکنه. صابون هم کفایت میکنه. لیف زدن مرده نیست مسلمانا. فهمیدیم؟ وقتی که آب گرم شد، حالا به خاطر شستشوی مرده چقدر نفر بکار است. ما و شما بعضی اوقات میبینید اونجا خیلی ازدحام مردم جور میکنه. اگر مرد باشه 10 12 20 نفر اونجا جمع میشه، نیاز نیست. فقط 3 نفر الی 4 نفر، یک نفر آب را آماده میکنه، یک نفر آب را میاره، یک نفر دیگه شستشو میکنه یا یکی بریزی آب بندازه دیگه بشه 4 نفر هم حد اکثرش. اضافه از 4 نفر در حول و محیط مرده‌شویی کسر ما اجازه ندیم که اینجا حاضر شوه مسلمانان. از این خاطر که بازم مسئله محرمیت عزت یک مؤمن ولو که مرده باشه هم خیلی مهم است. خب آب را گرم کرد یک انسان دیگه، به اصطلاح صابون آماده شد،
ترتیبات گرفته شد، کفن را برش آوردن. حالا لباس مرده را ما عوض میکنیم، لباس مرده را از جانش دور میکنیم. مسلمانا لباس مرده را که دور ساختیم، از زیر ناف تا به زیر زانو را اگر مرد بود انمی قدر هم تیکه کفن پاره میکنیم، از زیر ناف تا به زیر زانو را سر زیر اندازی میره میپوشونیم. چرا این عورت غلیظه است، این در حیات هم فرض است، در حالت مرگ از مرده هم فرض است که باید پوشانیده شود. این قسمت که پوشانیدیم، حالا به خاطر شستشوی مرده بالا یک تخته میذاریم. طریقه ماندن مرده شمال و جنوب، در همین جغرافیایی که ما شما هستیم شمال و جنوب مرده را این قسم بمانیم. پاهای مرده طرف قبله نشوه به اصطلاح وقت شستن. اگر جای قید بود امکان نبود که باز پایش طرف قبله شد، پروا نداره. خب مشکل بهترین طریقه است که شمال و جنوب در اراضی که ما شما هستیم، در هر جایی که باشیم دیگه، فقط شرق و غرب نباشه، شمال و جنوب باشه، مرده را به قسم بالای تخته میندازیم، لباسش دور کردیم، از زیر ناف تا به زیر زانو را با یک پارچه تیکه را پوشانیدیم. چی پارچه تیکه کفنش باشه، چی دیگه تیکه باشه، یک دستمال باشه، پروا نداره، مقصد این قسمتش پوشانیده باشه. حالا کسی که شستشو میکنه، مسلمانان پیش از اینکه میشه برای خود ایتو از کفن یک دستکشوری یک دو دانه برای خود جور میکنه، دو دانه یا سه دانه دستکشوری از کفن جور میکنه. اگه او نبود دیگه از تیکه خانه میتونه کفن دستکشوری برای خود جور میکنه. دیگه این که تیار شد، آفتابه، یک آفتابه هم اینجا ضرور است، یک صابون هم ضرور است، این لیف خودت از می کفن جور که نمی ضرور است. این استقامت مرده را که کفنش است، این استقامت که قیچی و چاقو آدم کمکی تو پاره میکنه که می نوله آفتابه از این داخل شود. اول چیزی که برای مرده میشه، اول مرده را استنجا داده میشه برادرها. استنجا با کلوخ داده میشه و باز بعد از او کدی او استنجا داده میشه. وقتی که استنجا دادیم مرده را، از دو آدرس استنجا داده میشه. بعد از او شکم مرده را که مختاری آهسته آهسته اینطور مالش میشه، آهسته آهسته شکم مرده. اگر چیزی بیرون شد اون شستشو شد، اگر نشد دیگه هیچ. اول استنجا داده میشه. خب ما چه قسم غسل میکنیم؟ خب ما شما که غسل میکنیم اول به اصطلاح بگیم استنجا میکنیم. خود دستای خودمون میشیم، چون مرده است ما اینو غسل میدیم دیگه، ما دستای خودمون میشیم این استنجا میدیم. وقتی که استنجا دادیم برادرها، استنجای زی خلاص شد، چیزی زی بیرون نشد، حالا دیگه به شستن خود مرده اقدام میکنیم. اول آهسته سر مرده رو تو بلند میکنیم، سر مرده رو میشویم. اول سر مرده رو که شستیم صابون میزنیم پاک کیره شستیم. دهن جب دادن و بینی جب دادن هم در غسل فرض است، نه از مرده هم است. اینال دهن جب دادن ما است که ما آب را غرغره میکنیم، آب را در بینی خود کش میکنیم. زنده ها، مرده ها نه. مرده هم استقامت دهنش که معلوم میشه، اونم اندازه را که دست انگشت یا میگیری افتام میذاری اونم رو میشویی. او بینیش هم فقط استقامت آغازینشه که دست ترت اینجا او میزنی دیگه خلاص. باز بعضو سر مرده را شستشو می‌کنی، باز سر مرده که خلاص شد تا به استقامت گردن را، مرده را طرف چپ ایتو رست منی، به اصطلاح طرف چپ ایتو رست منی. یک نفر که تو اینجا کار است، طرف راست مرده را از شانه میشوی تا بون پایش تا به استقامتی که در طرف تخته چسبیده. این طرفش که شستی آهسته ایره، این طرف بون طرف چپش بالا کو به اصطلاح طرف چپ مرده را بشو. دونمو وقتی که ما شکم مرده را مالش میکنیم، اگه کمکی مرده را رست کردیم هم پروانه داره، جنازه را رست کردیم. اگه نشدم مشکل نداره. وقتی که طرف راستش شدیم باز طرف راست مایل میکنیم، طرف چپ مرده را شستشو میکنیم دیگه. انداختن نمی خلاص، ما که غسل اول سر خودمون میشیم، شانه راست شانه چپ دیگه خلاص غسل ما خلاص شد دیگه. بعد از اون مرده را ما خشک میکنیم برادرها. مرده را با یک جان پاک هر چی کس با او خشک میکنیم، یعنی بدن مرده را صابون میزنیم خشک میکنیم. باز بعضی که خشک شد استقامت ها خوب پرت است برادرها دیگه، که آفتابه این استقامت هایی که ما که دیگه گرفتیم میره که دست خود تر نمیره میشیم او از زمین استقامت میره. باید کسی دیگه نبینه برادرها، از این خاطر که فرض است اگه معلوم میشه همین کسایی که به شستشوی مرده میکنه اینا باز گناهکار میشه. میتونی ساجل الله جان نه اینا نگه که یاد نداری دیگه. بعد از این بخیر مرده آماده ازی میشه که بخیر به کفن برده شود. جریان کفن را که من فراموش میشد که من تیکه بیارم، ان شاء الله یک رفیق نظیر احمد داشت بودم که روز سه شنبه داد ما بده که من یک چیزی تیکم بیارم، یک نفر باز خوش رضا پیدا کنیم که اینجا او رو مرده بخیر قرار بدیم که رو کفن کنیم، برای دیگه جمعه کفن عملی رمونیم دیگه. الله پاکش ببخشه دیگه. الله نمازش دو جمعه خوانده بودیم، پایان میشه دیگه، سرکش تا آخر پایاش میشه نمیشه. خب شهید غسل دادن نمیشه. کدام شهید؟ او شهیدی که در میدان نبرد و معرکه شهید شده، از اونجا زنده به خاطر تداوی برده نشده، یا به اصطلاح بگیم 1 ساعت و 2 ساعت اندازه یک وقت نماز زخمی نبوده، اونو شهیدا مثال سوشو نمیشه. یا کسی که شهید شده اکثر اعضای بدنش خیلی زخم است، باز اونو هم شستشو نمیشه، او را با شریعت معاف کرده. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا انك انت الغفور الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. يا الله يا الله يا الله
جل جلاله نماز جمعه ما مسلمانان را قبول و منظور درگاه خود بگردان. یا الله صبر و رضامندی خود بگردان. یا الله سبب نزول رحمت بگردان. پروردگار عالم جل عظمته آنچه که ما گفتیم و شنودیم و این مسلمانان از دور و نزدیک مدن یا الله تو قبول بگردان. یا الله تو قبول بگردان. سبب رضامندی خودت پروردگار بگردان. چقدر اجر و ثواب که امروز ما حاصل کردیم پروردگار به روح پرفتوح جناب محمد صلی الله علیه و سلم یا الله پاک تو برسان و بر ارواح تمامی صحابه کرام و بر ارواح اهل بیت رسول الله تنبی انبیاء علیهم السلام خدای تو برسان و بر ارواح صحابه کرام مهاجرین انصار تابعین تبع تابعین قراء مجویدین پیران طریقت علماء مذاهب صوفیین شهدا صلحا تمامی امتی رسول کریم علیه السلام خدای تو برسان. الله پاک اجر ثواب را بر ارواح گذشتگان از اهل مجلس خدای تو برسان. پروردگار از همگی من سلسله آبا و آبای من وفات شده یا الله تو نار غریق رحمت بگردان. یا الله درجات عالی نصیبشان بگردان. پروردگار به زبان پیامبرت وعده کرده که دعای زنده در حق مرده ها قبولن. خدا تمام مرده های ما را گذشته های ما را یا الله کسایی که دعاگوی دارن یا ندارن پروردگار مغفرت بگردان. دعای ما را در حقشان قبول بگردان. خصوصا اهل مجلسی که گذشتگان و متوفا دارن خدای اونا را مغفرت نصیب بگردان. یا الله عفو نصیب بگردان. درجات عالی نصیب بگردان. پروردگار ما را هم از گناه های صغیره مغفرت بگردان. از گناه های کبیره یا الله ما را مغفرت نصیب بگردان. پروردگار عالم جل عظمت چقدر از خطاها گناهها و سهو و خطایی که از ما صورت گرفته پروردگار ما بنده عاجز توستیم. خدای تو رب ماستی یا الله تو خدای ماستی تو پروردگار ماستی تو خالق و رازق و مالک ماستی. پروردگار ما بنده مؤمن توستیم به تو ایمان داریم میگیم لا اله الا الله محمد رسول الله. پروردگار تو ما را مغفرت نصیب بگردان. یا الله تو ما را عفو کو. یا الله تو ما را مغفرت نصیب بگردان. خدای گناه های صغیره کبیره ما را عفو بگردان. مسلمانایی که مریض هستند یا الله تو شفا نصیب بگردان. یا الله تو مریضای مسلمانان را شفا بده. خصوصا برادرای مسلمانی که ما به این مرض های گوناگون گرفتار هستند یا الله تو شفا بده. یا الله تو شفا بده. پروردگار مسلمانایی که گرفتار شدن صحت نصیب بگردان. مسلمانایی که گرفتار نشدن یا الله تو حفاظتشون کو. برادرای مؤمن ما که به این مرض وفات شدن یا الله درجه شهادت نصیبشان بگردان. پروردگار عالم بقیه از پریشانی ها از مصیبت ها از آفت ها بلاها ما را محفوظ و مصون بدار. یا الله وطن ما را آرام بگردان. خدای صلح و آرامش که رضای تو و عزت اسلام باشه نصیب ما بگردان. یا الله صلح و آرامش اسلامی را نصیب من بگردان. پروردگار از دین بنده خلاص من بگردان. پروردگار حاجت ما را برآورده بگردان. مشکلات ما را یا الله تو حل بگردان. پروردگار عالم جل عظمته مسلمانایی که مسافر هستند تو حفاظتشان کو. مسلمانایی که بندی هستند یا الله تو اونا را خلاص بگردان. پروردگار عالم به توفیل نبی کریم علیه السلام در حالت ما از مسجد بیرون بگردان که تو از ما راضی شده باشی و ما را مغفرت کرده باشی. پروردگار روزهای پرفضیلتی را پیش رو داریم به نام روزهای 10 ذوالحجه. یا الله تو به ما توفیق بده. یا الله تو توفیق عبادت به ما نصیب بگردان. خدای تو به ما توفیق نصیب بده. از وسوسه های شیطانی انسی و جنی خدای ما را محفوظ و مصون بدان. پروردگار از مکر و حیله شیطان ما نجات بده. مسلمانان 10 بار درود شریف و 2 رکعت نماز را با روح پیامبر صلی الله علیه و سلم فراموش ما نشه. اللهم صل علی محمد و بارک وسلم.